درود فراوان. تو این ویدیو میخوایم در مورد خود پاور بی آی صحبت کنیم. خود پاور بی آی دسکتاپ بچه‌ها به سرویس و لوکالش هم میرسیم یعنی ابزارهایی که توی بخش سرویس و لوکال ارائه خدمات میدن، چه ریپورت سرور چه خود سرویس کلود مایکروسافت، قطعا تو ویدیوهای بعدی در موردش صحبت خواهیم کرد. وقتی شما پاور بی آی رو باز میکنید با چنین صفحه‌ای روبرو میشید که بهش میگه صفحه هوم اسکرین. توی هوم اسکرین خب شما بخشایی دارید که میتونید خود هومشه، خود اوپن میتونید پروژه جدیدی باز کنید یا از تیم ورکتون پروژه‌ای رسیده میتونید بازش کنید کار بکنید. اینجا میتونید وارد اکانت خودتون بشید. بخش آپشن و ستینگش هستش که خب گزینه هایی هست اونجا، از جمله پریویو فیچرز هایی که خود نرم افزار پاور بی دسکتاپ داره و خب اباوتش هم که در مورد خود نرم افزاره. بالا دیتا سورس هایی رو براتون قرار داده که میتونید هر کدوم هم اول انتخاب بکنید. میتونید بلانک ریپورت داشته باشید، برید توی گزارش و از تو گزارش بتونید حالا فایل‌ها و اطلاعاتتون رو فراخوانی بکنید، یا اگر نیاز دارید یک دیتابیسی که اینجا براتون نیست یا فایل یا حتی وب اگر اینجا براتون وجود نداره، میتونید روی get data from other source کلیک بکنید. خب تعداد سورس های خیلی زیادی در اختیارتون قرار میده که میتونید هر کدوم خواستید استفاده بکنید. همین اول کار وصل بشید به دیتاتون و شروع کنید دیتا رو فراخوانی کردن. تو بخش ریکامندد بخشی که ریسنت ها رو دارید، پروژه‌ای که باز کردید، از قبلا تا الان باز کردید، روشون کار کردید، مسیرش رو بهتون میده و زمانی که بازش کردید. من این پروژه رو مثلا 7 روز پیش بازش کردم، روش کار کردم و دوباره بستمش. بخش ترید ویت می هستش، اون چیزایی که با من شیر شده. البته اینجا نیاز به لایسنس خود اکانتتون وجود داره که بتونید این کارا رو براتون این مواردی که براتون شیر شده رو اینجا بهتون نشون بده. اینجا هم که میتونید فیلتر بکنید بر اساس دیوایستون، بر اساس شیرپوینت یا وان درایوتون، یا بر اساس پاور بی آی سرویستون براتون نمایش میده. حالا به هر دلیلی شما میگید که من نیاز ندارم که این استارتر پیج رو داشته باشم یا هوم اسکرین رو داشته باشم، میتونید بیاید از بخش آپشن اند ستینگز گزینه آپشن رو روش کلیک بکنید. بچه به محضی که آپشن رو میزنید میره وارد بخش ویژوالیزیشن میشه، جایی که شما ویژوال ها رو انجام میدید. در مورد این کات تو ویدیو بعدی کامل در مورد بخش آپشن براتون توضیح میدم، ولی شما میاد توی بخش ریپورت ستینگز و گزینه show the home screen when starting Power BI desktop تیکش رو که بردارید دیگه، هر وقت پاور بی آی رو باز میکنید با صفحه هوم اسکرین دیگه روبرو نمیشید. اگر این ویدیو برات کارآمد بود ممنون میشم لایک، کامنت و سابسکرایب رو فراموش نکنید.